همیاران عزیز سلام علیکم. 25 یولی سال 2025 قرار داریم در جماعت دهات زیده ناحیه ورزا. این یک از دهه های زیده می باشد و این دریاچه‌ای که از یک دره زیده می بیاید. این چقدر دره زیبا. آب از هم تگوی کوه می بیاید. خیلی موضوع های زیبا داریم. یاد راست میکنم که با فکر من که همون ساختمون که هست همونجا تروبقتی آب جمع کرده تروبقتی هم قبورقتی میبرن. نگاه قبور چیه؟ افتاب است من نزدشون رو میکنم قبور است. اما قبور میبره تا پایان گیس کرده هستن. گیس خورد مینی گیس. باز همین آب رو رفته از نزدیکش نشون کن به شما. همدوران عزیز این رودخانه‌ای که میبینید دریاچه‌ای که میبینید از نزدیک نشون میدم به شما. میبینید چون آبی مصفا داره آدم آرام میشود. همدوران عزیز شما میتونید بیاید زیده راهی خواجه سنگخواب و از نزد همین دریاها میگذرید. ما حدود خواجه سنگخواب رفته ایستادیم. به شما خواجه سنگخواب هم خود نشون میدم. این آبی مصفا آبی تازه دریاهای کوهستانی تاجیکستان کوههای تاجیکستان. بسم الله الرحمن الرحیم. چقدر آبی شیرین. آب مزه و رنگ ندارد میگن لیکن چقدر آبی مصفا چقدر آبی شیرین. انا بینید چقدر دریای مصفا میبیاید بالای قشلاق. اینجا تقسیمات آب میشد. قشلاق ها یک تقسیمش این طرف رفته ایستاده است یک تقسیمش این طرف رفته ایستاده است و من میدونستم که این قسمتش این طرف میرفت و گیس بود لیکن حالی این گیس های میده میده دیگر از بین رفتن چون که گیس های کلان کلان پیدا شدن. گیس های میده از بین رفتن. من هم درون عزیز من خیلی دریاها داریم و من این خیلی از بلندی فرو آمدم که به شما این دریا رو نشون میدم. خدا با شکر که من یک 15 کیلو خراب شدم در نتیجه مشق و این خرابی به من فایده آورد که به ملال دیگر فرامده برآمدن میگیرم و هر کسی دل نمیشه. من هم دوران عزیز این بود یک نواره از دریای دریاچه‌های ورزا. اینجا هم تاجیک بچه ها آمدیم. اونجا هم یک زنجبیل بلگاری پرتافته شده است. اونجا خربوز دیدم چوخش. همینجا هم آمدیم تاجیک بچه ها. همینجا هم جزیر کردم. همینجا عزیز من ببینید یک راحت کنید.